الحمد لله حق حمده والصلاة والسلام على خير خلقه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رئيس جلسة وأصحاب قلوبینش و برادران من و عزیزان من، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. از ہم اول من بصمیم قلب شکریہ میکنم جماعت جلالیہ پاکستان برائے برگزاری سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کانفرنس. بری کاوش خوشکن من افتخار کنم کہ در چنا جلسہ علمی و فکری من سعادت شرکت می کنم. آمدم برسر مطلب کارہائے سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ برای اسلام و پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم مخفی پر ہیچ کس نیست. مقام او در امت این و امتان سابق بلند از همه هست، در این شک و شبه نیست. الحمدلله این عقیده اهل سنت است. ارباب علم و دانش آگاهی از مقام ولایت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بسیار مهم است. همانطور که اجداد بفرزندان خود عشق ابو بکر و عمر رضی اللہ عنہما را آموختند، همانطور که سورہ قرآن را با آنها آموختند. یعنی آموزش سورہ قرآن و بعد از حب شیخین این کار بزرگ است بہر طفلان. شرکت کنندگان عزیز، ابو بکر کیست؟ او اولین شخصی است که اسلام را پذیرفت. اقبال لاہوری چه خوب گفته است در شان وی: امن الناس بر مولای ما، کلیم اول سینہ ما، ہمت او کشت ملت را چون ابر، ثانی اسلام و غار و بدر و قبر. ابو بکر کیست؟ او بعد از پیغمبران بہترین انسان است. او اولین شخصی است کہ واقع معراج را تایید می کند. او اولین کسی است کہ قرآن جمع می کند. او اولین خلیفہ مسلمانان است. او اولین امیر حج در اسلام است. او اولین خطیب اسلام است. او اولین مبلغ اسلام است. او اولین شخصی است کہ در اسلام مسجد ساخته است. ارباب علم و دانش، ابو بکر کیست؟ او تنها همراهی است که 4 نسل اسلام را پذیرفت. او صحابی است، پدر او صحابی است و پسر او صحابی است و پسر او صحابی است. او شخصی است که در هنگام مهاجرت با مدینه پیامبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم را همراهی می کرد. او اولین صحابی است کہ از وصال پیامبر صلی اللہ علیہ وسلم اطلاع دارد. ارباب علم و دانش، بزرگترین یاران اسلام پذیرفتند بواسطہ او، از جملہ عثمان بن عفان، طلحہ، زبیر بن عوام، عبد الرحمن بن عوف، ابو عبیدہ بن جراح رضوان اللہ علیہم اجمعین. رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم همانطور که پول خود را خرج می کرد، پول ابو بکر را خرج می کرد. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت می کند کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم فرمود: پول ابو بکر بمن بسیار کمک کرد. سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ گریہ کرد و گفت: من و پولم همه چیز برای شماست.
یعنی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فداک ابی و امی یا رسول اللہ من و مال من بہر شما وقف است بہر شما قربان است بہر شما نثار است سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ فرمود کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم بما دستور داد صدقہ بدہیم من فکر کردم کہ امروز بر سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ مقدم خواہم بود بنابری اون نیمی از دارے خود را آورد اما ابو بکر ہر چے داشت آورد بنابری نبی اکرم نور مجسم شفیع عرب و عجم صلی اللہ علیہ وسلم پرسید اے ابو بکر چھ چیزیں برائے خانوادات باقی گزشتہ آئی فرمود من خدا و رسول اسرا برائے آہاں نگاہ داشتام ارباب علم و دانش بنا بری گفتم او خدا و رسول اسرا ترجیح داد ہما ایہاں حکایت از عشق سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ با پیامبر دارد با ہمی دلیل است کہ شاعر مشرق علامہ محمد اقبال چے خوب گفتاست درشانے وے پروانے کو چراغ ہے بلبل کو پھول بس پروانے کو چراغ ہے بلبل کو پھول بس صدیق کے لیے ہے خدا کا رسول بس